صبح خیر. الان ساعت 6 و 10 دقیقه صبح. منتظرم که مربیم بیاد بریم بدویم. مثلا به زور از خواب بیدار شدم. دیدی توی یک خواب عمیقی هستی؟ داشتم خواب میدیدم با گلنوش بودم تو خیابونش رانندگی میکرد. داشت میگفتش که قطعات ماشینش خیلی خراب میشه و هر کدومش خیلی گرونه و من ناراحت بودم. نه چرا خواب گلنوش دیدم، باید بهش بگم خواب آدم رو میبینیم باید حتما بهشون بگیم. خب بخوابم. امروز شاید بهتر باشه که به خودم یه قهوه چیزی جایزه بدم. الان از هیچی نخورم. از 8:30 دیشب شکمم قارقور میکنه. مربیم هم اومد. You're the cutest. You are the cutest. اینا رو ببین. زنانی که با گرگ‌ها میدوند کتاب هست. منم دختری که با سگ‌ها میدود شدم. بچه اینا دنبالم کردن، نه تنها که با خودشون دارن بازی میکنن، نمیدونم مادر و فرزندن چی هن. فکر کنم گشنشون بود و من که ناز دادمش فکرم میخوام بهش غذا بدم. از اون سر خیابون با هم اومد دیگه، مگه ولم میکرد؟ خودشونو میزدم به پام و اینا. بعد من باید کشش بدم، باید سرد کنم. الان اینجا نمیتونم، میخوام ماشین روشن کنم برم یه جا دیگه. غذا ندارم، به خدا چیزی ندارم. کاش چیزی داشتم بهت میدادم. البته اگه میدادم من ول نمیکردی، یه گوشه میذاشتم بعدن فرار میکردم. قهوه چقدر خوشمزه است خدا. یه چیز دیگه هم گرفتم، اوتمیل. اصلا برنامه ریزی کرده بودم که برم جلوتر. نون جو اینجا رو دوست دارم. نون جو بگیرم و صبحونه تخم مرغ آبپز بخورم با نون جو. وقتی آدم گشنش باشه واقعا مغزش خوب کار نمیکنه. اصلا نتونستم جلوی خودمو بگیرم و این اوتمیل رو دیدم. یه بار قبلا اوتمیلشون رو گرفته بودم و خوشمزه بود. گفتم اوتمیل بگیرم. این ماشینمو واقعا نیاز دارم ببرم کارباش. حالا شاید اینو خوردم دیگه، مثلا صبحونم هم خوردم برم کارباش. تنها دلیلی که دلم نمیخواد برم کارباش اینه که لباسم کمه و سردم میشه، یعنی باید برم مثلا در یک اتاق گرم. اوتمیل با عسل و کره بادوم زمینی، کنجد داره و پرک بادوم زمینی. اومدم کارباش. از سری خوشحالی های کوچک زندگی، رانندگی در ماشین تمیز. برای ناخونم هم وقت گرفتم ساعت 12. امروز ساعت 3 هم یه جلسه دارم. الانم باید برم یه دوش بگیرم بشینم پای فرم هام. مدارکم باید آماده کنم، یه سری رو فردا ببرم برای ترجمه. این دو تا کارو که انجام بدم شنبه و یک شنبه، دوشنبه و سه شنبه کلا کوچینگ، کلاس کوچینگ دارم و چهارشنبه هم چمدون جمع کردن و پنجشنبه هم باید بزنم به رفتن به ازمیر. I've got an internet crush. She's not a celebrity but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is dangerous. But 'cause they'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got. برای کار فارغ التحصیلی باید فایل پایانه‌مو به یه جای دیگه، یک شعبه دیگه از کتابخونه می‌دادم. به قرآن که دیوونه شدم چقدر کار اداری دانشگاه. She's not a celebrity but she's taken. Still can't help falling in love. سلام. از ساعت 3 بنده ساعت 3 جلسه دارم ولی تازه دارم آماده میشم که برم.
کار ناخونم طول کشید. بعد دیگه تا رسیدم ناهار خوردم شد دیگه. البته پیام دادم گفتم میکنم دیرتر میرسم. من رفتم آرشگاه. اونجا خب من چون آرشگاه مامانمه میشناسمشون دیگه، باهاشون آشنام، بعد میتونم راحت باهاشون شوخی و اینا کنم. یکم از این توی فضای دخترانه و زنانه بودم، چون زنداداشم هم داشت موهاشو کراتین میکرد، اونم اونجا بود. و خواهر زنداداشم هم بود، کراتین کار خودم هم بود و it was fun. راستش خوش گذشت. کار فارغ التحصیلیم یک قدم رفت جلو. واقعا کمالگرا بودن بدترین چیزی که انسان کارآفرین یا انسانی که خودش میخواد کاراش انجام بده میتونه داشته باشه. مادر دخترها خیلی همدیگر رو، فکر کنم همه مادر دخترها همدیگر رو انتقاد میکنن. من خیلی مثلا به مامانم سخت میگیرم، همش توی یه سری کارا میگم نه تو نباید اینجوری باشی، باید مثلا اینجوری باشی. نه که انتظار نسبت به خودمان، نسبت به کاراش. ولی سر همین مثلا کارای خودم من وسواسی که به خرج میدم عملا کار رو از کار پیش نمیبره. این خیلی بده. بعد همش به این فکر میکنم که مامانم مثلا تو اوج کارش اون موقع بیلبورد تبلیغاتی میداد. چجوری مثلا واسه یه بیلبورد تبلیغاتی مثلا سر یه روزه، یارو اون موقع مثلا اینترنت و اینا هم نبود، خیلی واتساپ و اینا هم نبود. من یادم یه مسئولی بود، یه آقایی بود، آقای محمدی بود فکر کنم اسمش. این میومد دم در آخر شب که مامانم کارش تمام شده بود، آخر وقت، آخر شب نه مثلا 8 شب، 2 تا تر بهش نشون میداد، میگفت این قراره بره رو بیلبورد مثلا. اونم همونجا پول نقد بهش میداد. اصلا تمام شده رفت. حالا من یه دونه لوگو میخوام درست کنم که بیاد اول ویدیو میگیم اونو من اول با کنوا درست کرده بودم. خب یعنی هیچی، خیلی ساده است، هنوز همون استفاده میکنم. الان میخوام بدم یک گرافیست این کار رو انجام بده. 6 ماه این کار رو طول دادم. هی اصلا یعنی چی؟ فکر کنم همه اینا بعد از 30 سالگی خیلی راحت بشه. برای همه خیلی دلخوشم به این که بعد از 30 سالگی کارآفرین خوب بشه. اون چیزی که بابتش خوشحالم اینه که توی 20 سالگی تا تونستم نتورک ساختم. این برق لب دیو رو جزو تقریبا اولین خریدای آنلاین من که در دوران کرونا بوده تموم شده. خیلی خوبه. حج دهنده هم بود. تموم شده دیگه. این مینیاست. خوب شدم دیگه. بریم. گل بودی و من گل دونت شدم. انقدر از این ساعت روز تو فصل دوم سال خوشم میاد. خلوته، بعد این نور خوبی داره، یادآور همه خاطرات خیلی خوبه. نمیدونم مثلا آفتاب مثلا یک جور دیگی حال من خوب بکنه. انگار مثلا کوکائین زدم. نه که تا حالا کوکائین زدم میدونم چجوریه، ولی اصلا تو روز آفتابی بدترین اتفاقم برای من افتاده باشه نمیتونم سگ باشم. مهربون، چیل. الان بوغ برو بابا. بعد که روزهای بهار مثلا خنک و گرمه، شباش ولی سرده و دیگه نمیدونه آدم چی بپوشه. من داشتم تا الان ادیت میکردم، من ساعت 8 بعد دوستم اومد دنبالم یه دوری بزنیم. منم دیرم شده دیگه، سریع همین بافت سفید رو پوشیدم. به یک روز جنگی با من خوش اومدید. صبح از خواب بیدار شدم، به زور از تخت اومدم بیرون که بشینم اخبار رو چک کنم. بعد از 5 دقیقه انجام دادن کارهام رفتم سر یخچال تا چیزی بخورم. با اینکه گشتم نبود، اما به هر حال یه موز برداشتم. حتی موقع آب خوردنم خبر رو چک می‌کردم، اما بعد از صرف ناهار اوضاع بهتر شد، چون تونستم چند ساعت بخوابم و به چیزی فکر نکنم. روز بعد جنگتون بخیر. شوخی میکنم. به نظر میاد اخبار یه جوریه که اصلا قرار نیست ادامه پیدا کنه و امیدوارم واقعا نکنه، چون واقعا حق مردم ما نیست. زندگی مدرن
که عصری که ما توشیم به اندازه کافی استرس‌ها هست، شرایط اقتصادی کشور برامون به اندازه کافی استرس‌ها هست و دیگه مثلا شرایط امنیتی رو کم داریم دیگه. من امروز میخوام از این احساسات دوری کنم. شدم صبح رفتم دویدم. دارم آماده میشم که برم مدارکمو بدم دارالترجمه. دیروز قرار بود بدم ولی منتظر بودم که گواهی عدم سوء پیشینم بیاد. حالا الان اومده ولی گفته اگه میخوای مثلا مهرم داشته باشه برو یکی از دفاتر الکترونیک قضایی ببرم اول یه جایی پرینتش کنم. همین الان که داشتم آماده میشدم از طرف کیچن روز واسه سری ادویه اومد. بیاین براتون داستانشو تعریف کنم. من بعضی وقتا یه سری چیزا که مثلا خوب باشن، تجربه واقعی ازشون خوب باشه، تو اینستاگرامم مثلا معرفی میکنم. بعد این ادویه سالادشون رو خیلی دوست داشتم، معرفی کردم و اینا گفتم وای مثلا ممنونیم ازتون و پس بیایم ما مثلا در ازای تشکر براتون اینو بفرستیم. من گفتم مثلا نیاز نبود، من اصلا هیچ چیزی نمیخواستم چون صرفا خوب بود، میخواستم که مثلا فالوورام استفاده کنن. این کارو من با کافه ها هم میکنم، مثلا خیلی کافه ها تو رشت، تهران این ور اون ور میرم با تگشون میکنم، با اینکه مثلا خیلی از کافه ها از اینفلوئنسرها دعوت میکنن حتی بهشون یه مبلغی میدن تا اینا رو معرفی بکنن. و من خیلی وقتا دیگه هم نمینویسم، مثلا یه سری اینفلوئنسرها مینویسن آقا ما اینجا داریم دلی معرفی میکنیم و مثلا تبلیغ نیست. من مثلا اونم نمینویسم و نصف داداشم فکر میکرد که من خیلی جاها رو تبلیغاتی رفتم، با قطعا فالوورام فکر میکنن که من تبلیغ گرفتم. هیچ کدوم از اون کافه ها نشده که بعضیشون یه پیام تشکر مینویسن ولی مثلا هیچ کدومشون نشده که بگن که اوکی دفعه بعد بیاید دعوتیت اینجا. مثلا من همچین انتظاری ندارم ولی دارم میگم اگر همچین کاری کنن خیلی نقش داره، چون برای اونها هیچ هزینه‌ای نداره ولی خیلی نقش داره در این که مثلا یه شخصی که اوکی یه رسانه‌ای داره تو اینو جذب خودت کردی. و این اگه مثلا شما بیزنس دارین حتما به این نکته توجه کنین، چون این سری چیزای خیلی ریزه که ارتباطات شما رو با آدم‌ها تشکیل میده و شما هر چقدر ارتباطاتتون بهتر باشه بیشتر باشه احتمال موفقیتتون بیشتره. حالا دیروز من رفتم یه دونه از این جاهایی که دین یه سری جای سیب زمینی بلژیکی اینا میده. بعد دیروز که جنگ شده بود دلم غذاهای چاق کننده میخواست. همیشه با دوستم گفتیم بریم یه چیزی مثل این مدلی بگیریم و اینا. معمولا من از اینجور چیزا نمیگیرم چون که خیلی کالری داره و خیلی سرخ شده است و اینا. بعد رفتیم اونجا، اینقدر اخلاق آدمای اونجا خوب بود که واقعا ما رو جذب خودشون کردن. یعنی بعضی جاها میری خیلی ببخشید چوسی میان انگار مثلا مزاحمشونی ولی خیلی اوپن بودن با آدم. بعد دختر خیلی کول و باحال رفتار میکرد و نمیتونم بگم فکر نکنم مثلا منو شناخته بود، چون اگر میشناخت چون بعدش رفتیم بستنی هم خوردیم به اون آقای گفت شما بلاگرید گفتم آره با اینا. بعد به همون 2 تا از سساشونو که مثلا مبلغش زیادم میشد همونجوری دادن، گفتن اولین بارتونه به تست کنید و اینا. و من خیلی خوشم اومد از این دست و دلبازی، از این مشتری مدار بودن و اینها و احتمالاً دفعه بعدم برم. کیفیتشون هم خوب بود. اینم جزو مداری کیفی باید ببرم. خلاصه اگر یک روزی بخواستید بیزنس داشته باشید و یا الان بیزنس اونر هستید به اینجور نکات توجه کنید دیگه. اینم از داستان ما. بچه اینا خیلی خوبه برای کسایی که میدونن یا تو همین تابستون خیلی بیرون میرن و عرق میکنن و املاح از دست میدن، از اینا خوبه. پودرش هم مثل این که میتونید از داروخونه ها بگیرید و با آب قاطی کنید بخورید. خب بچه ها من از این لحظه رفتم کلاس تا 9 شب 3:30 تا 5 کلاس زبان دارم، 5 تا 9:15 کلاس کوچینگ. تا الانم نهار خوردم، بعد از نهار داشتم کارهای ویدیو یوتیوب هم میکردم که هنوزم یه قسمتیش انجام نشده. من چون گفته بودم آیلتسم و دیگه نیاز ندارم تا پذیرشمو تونستم بگیرم با همون نمره زبان قبلیم، کلاس آیلتسم رو استاپ کردم اما کلاس گروهی آموزشی میرم چون به هر حال قراره تو محیط صحبت کنم دیگه. حالا اگر فرصت شد که دوباره آیلتس هم میخونم، فرصت نمیشه، کلی کار دیگه میتونم بکنم به جاش. من کلاسم شروع شده، اینجا دارم گوش میدم. میخوام یه قهوه درست کنم، باید حتما دوربین روشن کنیم برای اجازه گرفتم که
یه چیزی درست کنم. میذارم جوش بیاد. به نظرتون میتونم قهوه فوری رو با شیر داغ قاطی کنم و به هم قهوه بده؟ تازه اینم اینقدر سفت شده، ببین نمیاد پایین، نم گرفته. نمیدونم چه شتی دارم درست میکنم.